سلام به همه شما عاشقان دانستنی های جالب. امروز مبحثی مهم در مورد مردان میپردازم که میدونم بخش زیادی از مردان جامعه درگیرش هستن. امیدوارم این ویدیو براتون مفید واقع بشه. لطفاً برای حمایت از بنده کانال رو سابسکرایب کنید. شادی میتونه تأثیر مثبتی بر سلامت جسمانی شما نیز داشته باشه. تحقیقات نشان میده که افراد شادتر معمولاً سیستم ایمنی قوی تری دارن، فشار خون پایین تری دارن و حتی خطر ابتلا به بیماری های مزمن رو کاهش میدن. بسیاری از مردان در زندگی عمیقاً ناراضی هستند، اما آنها حتی متوجه نمیشوند که ناامیدی آنها برای همه اطرافیانشون نمایانه، زیرا رفتارهای خاصی از خود نشان میدن. مردانی که این نشانه ها را دارند عمیقاً غمگین هستند، از تعاملات اجتماعی کنارگیری میکنند و زمان بیشتری را در تنهایی خودشون هستند. جامعه از مردان خیلی انتظار داره، اما وقتی میخوان نارضایتی خود را بیان کنند با بی‌تفاوتی مواجه میشن. این اغلب منجر به سرکوب عاطفی میشه و رسیدگی به احساسات و کنار آمدن با آنها را برای مردان دشوار میکنه و منجر به آشفتگی درونی، خشم و ناراحتی میشه. چیزهای کوچک به راحتی آنها را تحریک میکنه و بدخلق میشن. برای مردان عمیقا ناراضی تنها دو حالت وجود داره: بی‌تفاوتی و پرخاشگری. وقتی صبر آنها کم میشه در مورد آب و هوا غر میزنن، به وایفای کند فحش میدن یا به شوخی بی غرض یک همکار واکنش نشان میدن. علاقه خود را به فعالیت هایی که زمانی از آنها لذت میبردند از دست میدن، مانند سرگرمی ها یا معاشرت با دوستان. این فقط در مورد خود سرگرمی ها یا دوستی ها نیست، بلکه در مورد آنچه که آنها نشان می‌دهند، مانند داشتن هدف، ارتباط و تعلق. آنها احساس پوچی می‌کنند به دلیل خلأ ناشی از غیبت فعالیت‌ها و روابطی که زمانی برای آنها شادی و رضایت به ارمغان می‌آورد. بیشتر اوقات احساس خستگی می‌کنند و انگیزه‌ای برای انجام کاری ندارند. بسیاری از مردان در چرخه بی پایان از خستگی و بی علاقگی گیر کردند. آنها احساس می کنند در اتاقی بدون پنجره و بدون در به دام افتادند. مانند گذشته از خود مراقبت نمی کنند. آنها به بهداشت خود کمتر از قبل می رسند. نه به این دلیل که به تمیزی اهمیتی نمی دن، بلکه تمیز و مرتب نبودن آنها را معذب نمی کنه. زیاده روی می کنند. وقتی مردها در زندگی عمیقا غمگینند، اغلب افراط و تفریط به عنوان مکانیزم مقابله متوسل می شن. زیاده روی ممکنه یک راه حل سریع ارائه بده، اما مشکل واقعی رو برطرف نمی کنه. وظایف یا مسئولیت های مهم رو کنار می زارن. مردان ناراضی به جای اینکه وظایف خود را به موقع انجام بدن، کارهای مانند پرداخت قبوض، به پایان رساندن یک پروژه در محل کار، به تمیز کردن خانه را به انتهای لیست وظایف خود می‌اندازند. همیشه نیمه خالی لیوان را می‌بینند. شما هرگز نمی‌تونید به طور کامل از لحظات خوب لذت ببرید. اگه بیش از حد نگران این که چه چیزی ممکنه اشتباه پیش بیاد هستید. اما تا زمانی که یاد نگیرید هر چند وقت یک بار نیمه پر لیوان را ببینید، حتی درخشان ترین روزها هم نور خورشید را از دست خواهید داد. عوامل خارجی یا افراد دیگر را مقصر می دانند. شاید بدترین چیزی باشد که شما هرگز به خاطر این طرز فکر رشد نمی کنید. هرگز از اشتباهات خود درس نمی گیرید، زیرا در ذهنتان اینها اشتباهات شما نیستند. از رویارویی با مشکلات یا درگیری ها اجتناب می کنند، به این امید که خود به خود از بین میره. اجتناب از رویارویی با مشکلات یا درگیری ها به امید اینکه آنها از بین بروند، یک راه حل موقته که فقط در دراز مدت اوضاع را بدتر می کنه.
در مورد اهداف خود در زندگی احساس سردرگمی یا عدم اطمینان می کنند. اکثر مردان در زندگی رویاها، اهداف و آرزوهایی دارند. آنها می خواهند از خودشان چیزی بسازند، اما برخی از مردان ناراضی به جای مواجهه رو در رو با مشکلات خود به موارد مانند تلویزیون یا بازیهای ویدئویی روی می آورند تا از برخورد با واقعیت اجتناب کنند. این حواس پرتی ها باعث فرار موقت از چالش ها و دشواری های زندگی میشه. اما تکیه بر عوامل حواس پرتی تنها امر اجتناب ناپذیر را به تأخیر می اندازه و آنها را از پرداختن به علل اصلی ناراحتی باز می داره. ناراضی بودن می تونه فقط یک مرحله از زندگی باشه. اغلب شما می تونید همه چیز را فقط با تشخیص آنچه در حال گذراندن آن هستید تغییر دهید و برای بهتر کردن آن تلاش کنید. تنها راه حلی که دارید اینه که علت اصلی ناراحتی را پیدا و با آن مقابله کنید. امیدوارم این ویدیو رو دوست داشته باشید. لطفاً کانال را سابسکرایب کنید و ویدیوها رو لایک کنید. هر گونه نظر و پیشنهادی دارید حتماً برای من کامنت کنید. تا ویدیوی بعدی، روز روزگارتون خوش.